چی تشریف آوردی؟ مالا با خدا تعجله نداشته بود. احساب امنارم به پیغمبر اصلا حال حوصله یه دانش اصلا امنار باشه دست در نکنی باشه ممنون دست در نکنی منتظر باشه خدا حافظ Dov'è il culo to? Dov'è il culo? شکایت دیزان روی که باید یک کاری بچردی نکردی همه سیدی نموبی خفا دورا من تو وکیل زنگ زده مردم این خوابی ها صحبت کنی آقا چکار کنم؟ دارم چکار کنم؟ شکایت کنی میخواد تو برای شکایت کنی شکایت کنی یا باسی گم حالا از اون داری نه دورا من تو دورا من تو این اعصاب ما مرین کنم دورا من تو زمین تو ادراس نه چه شو روز ایوارمیان چه ول کن نچه همون تو ساعت کابرا ساعت نمید نیچردی همین روز لی بیانست ای به هیچ کابرا ساعتی چردن چی تو خوبی هم چردی چه بی به هیچ چردن چه بی همه چی اونه ترتی سیرن زنده ترتی سیرن همه چی چردی همه اما امزایل کابرا ساعتی سه همه انگوشتر کابرا ساعتی سه من سرن هونت کورنی من سنه هونت کورنی من سنه هونت کورنی من سیچه من سیچه سرم آوردی کاری دمشت آوردی همه حال موردی حال موردی سیشور رو حتی یاردیم نیزه راتی تیونو سرینیو میخوام برم میخوام راش کار کنم میخوام راش کار بجه من تو مغزم نیپیشی زنم ناقصی کام بجه من میخوام راش کار بجه من تو راش کار میکا وچیل بیام نه وچیل دیگه چی خواهم برم شکایت راش کار کنم منه تا وچیل بیاسم نه ای بو شکایت کنی بجه برم من تو هر شکایت کنی بگوی چه خیلی بگوی چه آقا مقاضی خیلی بگوی چه من بگوی که دوردوی هم چی کوکی دوردوی انگاشتش زیری پاش نباید برگنه بخونی میگم من نرسم پیری که اومد من حسابت چی کوبی تنه؟ ایگه زنی ما حساب ایگه باید شاهدی حساب آز شدیم سی تنه؟ همه حساب نبرم همه حساب من خطابه خیلی بفهمی هی وای شناسنامه دیشو بردن رفتن حساب دارن از نام باز شدن بیده هم زین حساب کو زندگی زی نابودم چیزی زی بدبختم چیزی سر تو سر بشان به گوش بجه همون حرف مفتم بزن گوش بجه بیا برای تو بشی بیا برای تو بشی گوش بجه بیا برای تو بطن میگم بیا برای برو بعد تو الان قاضی آقا همین انگشتی چیزایی همین امضایی که چیزی همین وکالت نامه که دیش ما نه بگتی خوندم نه بتا به ساعتی کی بیا نرسیم همون استمه در میا بتا به کی بیا همون استمه هزار تا همون چی بیده قانون رای داری یه راششم راش کار کنم برای بگوی چه؟ برای بگوی من انگشت نزایم؟ انگشت نزایی؟ نه ایوام اینه امضا نکردی؟ سه؟ ایوام اینه که چی که در داری؟
همه چیز زیاده ایده هونه سنه چه هونه نفروتینه من به دست نه بود داره و ادی و یه وکالتنامه هم داشت ادی هم هونه نفروت به احتیاط اکاخت نتیریان نشست شبان منه افسندی بلا نشاستم بودیم خفو بلا نشاستم ها صاحب شبان تقلا من گفتم بس بشی با ایدی و همه چی بچکنی نیسته این شب من نیبسین سلف نیکای نیچردم سلت سه سر شبان روی گوچه امیلت جونه هدا و خود نومه باطنه هدا و خود نومه الان جسد سن خرد بازم الان از اون داری برا من تو هدا تو نفهمه سی چی هدا نفهمه سی چی حالا خطی که نقاسم من باید وکیلی صحبت کنم بعضا قرار بیاره همون یاد میدید سند کامل اومن کلن زمین متر چردنه با سند همه چی کلن اقاقدار شده بیایی به نو چی نوروزی اسم شبان توی زنگی سومه یه گولیت اینجا پوی خردی ولی گول مخ چندتر بی تا تو دست خود فکشنه چه خیانه تا بیه دست چی؟ زنی دو انوسی تو توضیح بدم ایگام نگی هونه نه ایخام منم خب بخوام اینش کنم اصلا تو اعتماد شدی من نمیتونه به دیشی رفته بدبختی این کشی چند باری که ایما هی گفتیم علی قابل اعتماد نی علی قابل اعتماد نی همین چند دفعه زیر ترش جبل رسه شوی من پیش کلم نفهم متزون ازم دو این همه گفتیم ما شبان باید دیگه خطا بفهمست یه بار از گفتیم ما باید تجربه کنم گفتی همه تینون باید خون و که خون ببینم که علی چطور آلم نابودی کنم شبان باید توی ما پیش هم میره بعد بکن سرت و سنگ خیلی جوری پشیمونی دو چه خطمنونی تو گولت زیره ای گفتی نه علی همچین آرمی نیسته خیلی آن خویه تو خود نخوبی انا تو بی ستا سن خواه الا اونو تفروتی بهتر الا برای آوار و بوی بهتره شباسه باعث ببینی شبان هرچه باعث رو بی من تا من نگم فکر که آقا مرا دورا مرا اوبانی باش بجوفتی؟ گوش نگیرم نه اگه بجوفتی یاد روز مانم اما گوش نجوفتی رای زنده علی خراب که تعلیم زنده خراب شد زنده علی خراب شد؟ چی خرابش شد؟ علی ولی صاحب یکی درداری و دزدیرو و همه چی بزنده درداری چه وقتی هیچ ربطی ناشات زینش عیال چقی خواست حالا غذا اون ادراک از پشیمونی میکنی واقعا با از روز سران دردی که اعصابم خودت تا بیشتر خودش نکن برا من تو پته نه بیشتر تعالو بیا برا من تو دست بوده اصلا من تو هم میآورده بابره بمیر الا زون داری وقتی مردی خفه شو چه صافه نه اونش که میره بعد من تو زونه میکشه سیم بزن من تو بزن من تو بزن من تو یا برا تمام دکی بیا من چکنی یک صحبتش کنیم برشون برا نکشی هدا زون بشه هدا فقط زمین شد میره اونه نکلساشه والا اگه زمین کلن مت کرده حالا خسته کنی الان چیزم تحصیل با وکیلی صحبت کنم اصلا وکیلی گه والا من ایقا کامل نان بیسیم گفتن که اونگو براتر حسیم کن گناهونه قاسم فروته الیونه قاسم فروته بربنت سامم نه جایان سنه مالی نجوت گیرده خیال مباهد تنم دوباره بدفت دیر و بارا برده باش هیچ وقت نگیرفتم آقای چون ماشی در اومد گهونه تفراتام اصلا به این رو بیان در جا فهمه سام که سندی چی چند بار ما ایگان سند ترش شدی اگه قا سند پیمت چانده بود موقعی که اومه میره فهمه سام نه سند است یک کپی سند لشت پیو اصل سند برد
یه وکالتنامه به شیسری که حق فروش داد اومد اینه متر کرده من چطور هماهنگ بیان که من نفهمیدم که اومد ساختمون من متر کرده پس این دیگه گشتی پس پس این قاسمی چی؟ نوره دورا و بعد که گم شهربانی باشه فیلم نشونه دام ولی هنوز شهربانی باشه من مدرعی داشته یه هاشایی که و وقتی یه بار ما بیرون همیشه اومد بس اون یه بلا فقط ندید راستش مدوش انقام بیم شهر کاجری شیرون اما مریم دوباره من هم مرخصه نه چی؟ مریم چه گفتن یلا خواهر ناتنی ادیه بوده کلان تاخیب داشت مولی بام سر قشنگ درست به کور میه آمار ما قشنگ داشت اپراتور برجل برام یعنی لیست شکایتلی چه کلان ادی کرده چه تومو ادی ما رفت شکایت مامونه چه ری برداشت بردشون یه 250 تونه پیله برو خوشمزد هم اویده؟ همه شو برده شما کارتش هم پشت برجه نوشته یه پیله برس چقدر؟ 250 تو الان این بجلی اونی ده ایش چه بجیل دامه که شکایت لحمت سیند و اون صبته چه خود دوی بیامش از دست علی چشیره فقط شما کار شنوار ما عشق ما با هم مطمئن بود چی نه ها ایسه به ما ربطی ناشتی اینه یوری اینه بمو اینه بمو اینه بمو چای میداری؟ تو برای جندی چیزایی پاکش جای تواس که زیبانامه شده امضا کردی اینه بمو اینه بمو یه دفعه این نمیخواه بری رو ده حوصه چی بجلی توری ده امضا چه حوصه تی ما بعد کردی تو مره بجلی سنه اونه دی بجلی سنه اونه دی سی تیسری کردی حوصه تی ما بعد کردی خود شربانه برای چیکار کنی نمی‌کنی ما رفتی زمین فروت اینو یه لامپ بوسه بسیار بری تا خود نماد دمی کرد ملا سارایی اینجا تزن گیرو زمین فروتی بسیار مدونم بده ایت بالا بیام تو فعلا زمین فروتی در فکر بدهی و بدبختی نو بیا سرا هرچی دوشتی رده همش اتفاق نه بدبختر دنی بود به یه بدبختر دنی بود اندازه زمین 1000 متر زمین فروتم و طرف ناره زمین 30 برابر این بعدین من خواهم شو پاس کنم 30 برابرش تو فقط زمین نابود شدی ده این نگی چه تو مینو به واپس همه چی رو درستی کنم به واپس کم دونم چی سارا این هم این جریانه مریم ایسیم چه مردم مریم راستش ما میخوام رفتی به لحاظ اخلاقی و به لحاظ شعور معرفت اینو کار درستی میخواه انجام بده و نظر من ممنونم لا به هر حال تو خودی و اعتقاداتت ولی اگر مبوم به هیچ وجه سینی عملی انجام میدم که بیان پیل روی من مریم نصف شب این یه دقیقه اسونم میخوام همینه گم با ایلی صحبت کنم یا خب بیشتر بولد خب اتفاقا الان با این وضعیت خیلی موقع خوبیه اینو نشونش بده بگه با حقیقتا میترسم مثلا به رنتبانی کنم با مریم نصف پیل بزن به حسابش و تمام الان تو بیا نصف پیل الان بسون نصف پیل انت مابوه یه صحبت ایسینی باش انجام بده این جهان حل بشوی ما بدبخت کن چه جهان ده حل میبوی یه حلال از اون داره حلاقه تو اونه بکنیم یعنی یه قایده نرسی برگشتنه نداره همون به چی قراره بیا و چی خوشگوشی چه صحبتی چون گو تنها آمی که امیدی بوی یا مثلا وانون طرفی مانو بگیرن اینه چه ایگوی یارو رفت زندان یارو چه فروته رفت زندان خوش یه سند مدره چیه که مجرمه ولی خواهی یارو چه ایسیشه هم اصلا باش هماهنگه یعنی حتی بدونم یه راستی یاد روی کنه یه روزی که اومن اصلا و من نگیم که مثلا یه خریداری همون خریدار باش اومن متری که اگه با این سنه خیلی بینیم جلو یخم ارزیابیش کنین اون چه اشکی نکردی ولی یه حرف راستی زد حرف راست خود جوری اون حرف راست زد مجتنا آدم مشخصه چی بود جلو بوی نه چی مشخصه و بیاید مگید حرف راست میتونم نه همه چیزی واضحه و بید یه دواز کن حالا میخواد چند بیاره میخواد کتا بیاره
قدرت گون شعبانو بس شعبانو بوشی شعبانو خطا بدبخت نکو آخشان زی من ایقاد گفتم سارا ایرم بیا ایرم تامن بس ما یومتی شو ما نه بس سنت یا ما تیت نواز بکنم چیزی نمیتونم اومد تیم کورچردی اومد کورچردی ها نه اومد تیم واس کردی اگه تو اومد نبودن کردی تو به اومد تامن بس نصف سنت سنداره اگر گوشش بگیرفتی خفو خواست حالا حتی گوشم رو بگیرفتی من رفتی تا پسی من رفتی دورا کمک که دستم برومه حتما زنم بزد حتما حسم داخلی ماشین چیزی پیش اومده حسم حالا مگم نه چه بچه نایکنم رجل نه در خود بهتر دونی ولی به نظام با مریم همه درست نی کار درست نی بخود با مریم خب فعلا خواهی ناری هر کاری چیزی خبرم مشکل چیزی پیش اومد بالاخره مشکل کاری دستم برومه حتما خبرم بره باشه زنگ بزنم خلاص شبان که تا توی بدبخت نشید ولی تو با عصبی ای بدبختی اصلا بیای یه دفعه هم سایکل یه دفعه هم میخوام ایری بیاد شب تایی بچن یه دفعه هم ایری میو برا آشغال زن ایرم دوباره چه در بس یعنی بیا ایری پایه زمین پروتی ثابت و تو رفت نهارش علی می‌چی کردم. خط بیای و تو رفت نهارش می‌چی کردم شب تایی بچن شب تایی بچن ایگو خفو زمین پروت الان و تو رفت نهارش می‌چی کردم کتاب بفهمید چی کردیه من زمین تپروتو مثلا ایسا من گم فهمیدی چه بلایی واسه ما آوردیه برو به قرآن مگی 8 تاش خود نیست زیر آواره دیونه روان و والله روانیه هم روانی مثل نیست اسمته ولی شکل سارا ایری دفعات نمیده خفاو سارا احتمالا من بخوام یه سشابی بنویسم باید بیام تا آقوری بخیخت و کبرا اینو امضاش کنم شب تایی بچن شب تایی بچن یه سارا در نبرد مورد شهادت الیو دیونه ایو حقیقت دیونه اسمت والا من دیونه باید یه نامه بنویسم که تو دیونه بید ما امضاش کنم که تو مگه دیونه اسمت دیونه ها اما اسم منی شب تایی بچن شب تایی بچن ایری شب تایی بچن ولی ایری حالا چیزایی خنم بدبخت بازم دیم مقصری خیلی مقبر نمقصر کنی واسه کی تو نفر چی واسه تقصیر شو چنه بگی من تقصیر شو چنه تقصیر تقصیر شو چنه بیا تواس کن مبادی علی بیان که علی نبیچرم اسی واسه مقصر منو کبرا بدبخت ازت چیزی دو باز یعنی نبیجوری تو زنده میبی من زنده میبی جایی زنده اختر خرابی چی خواستم بدین علی نبیچر زنده ودا نامه یارم تیپ امضای کنم رامنا بابا چیه مشورتی کنم ما هر موقع ممنونم مشکلی نیست امضاشن کنم برا وداش یه نبی تماس کن دختری بیشتر برا وداش نبی و تو رابطی نوار تو واقعا یه روانیه و تو رابطی نوار یه روانیه روانی اسم تخفه من هرچی بعد من مستقیم برای تو برا نه بگو شربان برا وداش برای تو برای تو تا اینه دست خفه برا باشه موفق بلایی که تو اوردی وی ها دنی چهار تا مثل می سارا و اینو هم که مکمون نکنند اصلا دنی که ما چکنه اینو که ما چکنه چهار تا همین ها تو درست شکنی امی درستش نشن تو درست شکنی اینو چکنه چه درست چکنه چکنه دمیان شهادت دمیان شهادی بین چه آقا بده اگه آن شروری بی آن که لعرداری کار خیطره کنه زنده تا نابود چنه باید اندراستش زنده ایمون اینو نابود شدن ای وای سارا امضا چطور منه دام اگی تو نیاز باید از سارا و کبرا امضا چطور منه دام هیچ که نیومه ایری چه زمین میاد کنه یا فقط سند زونی دوری فقط زونی دوری ای زونه من اگر من هموچ ای زونه من ترقم که نچشیده هیچ نسان قدرت یعنی دیگه
اگر می ای زونه من ارغم که نچشیده مثلا قدرت یعنی ای زون بچش ای زون بچش ای بچه شات اما یه زون مچ زون مچ چه چرا زون مچشم چه چرا در کوری میبینی چه کردیه؟ هیچی نچرا همینه مثل میشه تو تومت الی زنی اگه الی نیتونی الی نیتونی الی واقعا الی یه نفراتی زمین ای ساخت نفراته دوای میخوام بشم دوای میخوام بشم سیزی نیامانو تو بوده همون که الی انگه 15 هم برای بوش وده دوشایی که صبح بیام گل مالو تراس بگو هیچ خبر یعنی پس سنه اونت کورنه سنه اونت کورنه گل سنه اونتی به دست ادی باز دست به دست داره سنه و نام پیای نوروزی علی چیه ته چیه تو کور تو دیدی چه نامشه پدوش رفت اون ثبت اسناد خوندیمش و تیه خوندیمش تو چرت پرت دیدی چرت پرت ایگو چرت پرت ایبینا اوه همه چرت پرتی بینه چرت پرتی بینن غیر شهربانوی دیونه روانی دیونه اسم روانی روانی چه 4 تا دنوم هیچ ربطی نداره هیچ ربطی نداره حالا نفهمه چی چردیه هدا همه جیرونه همه تومته الی کار دیگه الی کار دیگه تومت زنی فقط تو برسه با دستارا و کبرای تومت الی زنی دیونه بیام دیونه خوزا میگی دیونه نه دیونه واسه یه دیونه و بیان سخت دیونه خیلی واسه یه دیونه و بیان زود یه ساده هموره بتیگون اوتینی ایسی چه ده فروتیشم هلا نفهمسیه هلا فروتی نابوام کردی هلا نفهمسیه هیچش همین نه فروت مش نه الی نمستنه دو هایی زره بفهم الی نمستنه دو هایی زره بفهم هر بکومه تو بسن در اوسی فهمی چه کردی بخواست بیو بین ترسو مندی کنه کوره نه دو هایی گون سنه نه نامته من توی مردمی یعنی چه؟ یدونی یعنی چه؟ یعنی هر پیادیلش خواست بیا بجور بو موده البته فکر به حال خود کن من عرضه صدر با بچه دام خمیره یه جایی که فقط تیه چینه نبینم یه جایی که تیه چینه فقط بس نخواهی بیسه در فجی نیستی یه چی بیسه موده نه فکر کنی بای خمیردان میبره مهد چی باید تو بیشتنی را باید تو بیشتنی را همین سالان نصف تو سن داره ایدی نترس مدوز بودش دارن یه 4 یار پیلش هم پونش نوشیسته هم را هونه ایدی نوشیسته هونه ایدی نوشیسته 34 یار پیلش دا بیایی نترس برنامه چی میشه ترین 34 یار نه هونه نوشیسته 13 همین نامه هونه چند قیمت هونه هر چی قیمت تو هونه نه دیش میگی دیگه هونه همون چنی بیاد هم آبرن زندگی یا اونه همون چنی بیاد هم آبرن زندگی اینا علی چه داری؟ اینا علی چه داری چی ما شکایت کنی یا برای دنبالش یا مرین دنبالش این اندا بره پیای اصلا قریبه فقط یه شماره بهش من ثبت اسناد میسه فقط یه شماره بشیسه تو فقط این درو دی نگی کاش یه متی خوبی کاش یه متی دروبی کاش اینو همش دروبی بچه همش درو دی نگی به دایر رسیان به جایانه رسیان روی داشتم برم ای بای بیشتر به فکر خود بود بفرما سلام خوبه باشید؟ سلامتی؟ سلامتی قربونت برم خوبه کشی؟ قربونت برم عزیزی چه خبر؟ قربونت خوبی؟ سلامتی؟ چه خبر دیگه؟ حال تو؟ شوک وادا حالی چی نمونده سلام هر تان بیرون صحبت کنیم بهتر انگار هوا خوب
میشینیم نه بهتره ها میخواد چشم چه خبر چکنی؟ سلامتی یادم آدرس من چند رو پرسی میخواد خشوم ایوالا بخوام ما اصلا ایقن اعصابم خوب بی خواستم زنگت بزنم دوباره زمان نشد اصلا کلن یا هم بلی نیست رو بزنم بندش دیم بیارم شو بیو بشی زمان نکرد بیو بیشی الان نام زمان نکرد تعریف کنم چی کردی چی بیره زایانت سنه والا من دستونم از کور شروع کنم یه پیش زمینه خودم خود در موردش دوریم تقریبا بله او نفری بی کبرا چی معرفی کرده متن بله دارم کاراش انجام میدم پشت کوه اون طرف خب والا نمو بگم خوشبختانه بگم بدبختانه بگم ولی نه که ما دستگیر شدیم علی درست بر علم تحویل دادگاه دیم خب 2 روز پیش درست بعد ما سر همین مشکلاتش ما کمک کردیم همون کبرا یه مشکلی با خانمون سیمون پیش اومد بعد یه چند وقتی همین درگیر بیریم و هر چی کردیم نه همون چی حرفمون باوری چیه نه و باش صحبت چه مشکلاتی مثلا ایگه تو هم با یه نظر دیره که چه کبرایی کنی خیلی ایسیه اونام بمانه درست اینو بعد سند خونمون به نام خانمون خب نام خانمون بی بعد موقع که علین دستگیر کردیم بردیم تحویل دادگاه ده خب دیگه با همون خونه تفلوت علی گو علی و ما خب بعد ما اومدیم ایرو تا نه سند اونه نیستی نه اینه بعد بازمون بس کردیم اینو مشخص آبی که سند داره علی سند اونه ما با یه وکالت روی داره علی و سند به نام خودش بوده وکالت هم داده به علی یه وکالت هم وکالت فروشه یه خیلی ما وکالت دام سی زمانت دادگاه ولی وکالت فروش بیسی که دوش رفتن ثبت اسناد من ثبت اسناد کلن اصلا ساختمون به نام یه پیایی فامیلیش نوروزیه من شمارش ایسام زنگ زدم که با علی خالدی 6 دونجی موتنه با این ساختمون 65 متری کامل فروخته کامل فروخت لامه پیش هم کاملی سیره و بعد یک کار دهم که انجام دانه شناسانه خانم یه روز درسشون بید خب رفتن 30 سال که مثلا قانونی جلوه برید اومد رفتن با شناسنامه خانم ما هم بانک کشاورزی دوردگون یه حسابی باز شدن 500 میلیون هم واریز شدن پول به رسمه حساب داخل حساب که آقای ما پیله هم دیمش پیله هم دیمش بعد ایمان نه کارتی شده بود نه دفترچه شده بود هیچی اصلا فقط ایگه آقا بانک کشاورزی برم 500 میلیون زیر حساب خانمه بعد خوشون چشیدن چه الان نچشیدن چه معلوم نی من خب یه خود اصلا خانم حقیقتش خورده یه تیچ عصبی همون چی بگه دیونه هم داره حقیقتا نه والا بعد ما خب یه کاری بیه الان دیگه کامل ای زمین و اینا همه رو فروخته بالا اینا همه شو فروخته و تقریبا گو من مترش هم چون دیگه روز و من متر کنه من نیبیا و من متر کنه گو خوش دیگه علی گفتم که باسی چه مترشی کنی گو باید خواهم سند ارزیابی کنم و قیمتش بزن میخوام شجرو من دارگاه میشه جرو بخواد جریانه کلن دونه است که لوردوری الین همه چینه دونه است ولی باور نیچی هر چشی گفتی میگه آقا تو رفتیم زندگیش دخالت کردی خواه جبران کن آقا نام توی رایف سی چی رای زندگیش دخالتی کن سی چی رای کمش کبرایی کنی که ای خواه طلاق رسون و علی نام بچه علی نمیر نشه چه دیسن درست حالا یه شکایت یا اون چی بگه کنی دوش زنگ زدم خدمتت در خدمتی ولی خدایی این جریان هر طوری ایتری از جوری منش من اولویت تا هر جوری بیرون چی بگی ما تلوفی کنیم آقا قاسم اول بذار باید توضیح بدم این قراردادهای وکیلا با در مورد این زمین ها خونه میدونم خبر دارید چطوری یا نه این ملک املاک اینجوری بقیه وکیلا مثلا قرارداد میبندن که آقا من این ملک رو برمیگردونم برات
20% 30%ش باید بدی بمونه. اینطوریه. حالا ما مثل اونا زیاد سختگیری نمی کنیم. هزینه‌ش حالا هست که نرخ وکیلا هست و اینا کمتر ازت میگیریم، ملکم برمیگردونیم برای خودتون. یا خدا الهی کارش بکن. حالت راحت باشه از این بابت. ولی سختی کار ما اینه که خانمتون وکالت داده. وکالت این فروشی وکالت داشت، فروشی همه داده کارش و- چه هم غریبه. یارو که خریده اصلا مستقیما و چی خریده؟ خانم هم خریده. آره دیگه وکالت فروشنده وقتی نظر باشه، خانم هم بعد یه کار دیگه هم میتونیم بکنیم. اون حسابی که داخل بانک کشاورزی داره رو باید بریم داخل بانک یه روز تاریخ رو در بیاریم ببینیم کی این حساب رو باز کردن. توی اون تاریخ دوربیناش باید سک بشه. باید دوربیناش رو سک کنیم و ببینیم این خانمی که به جای خانم شما رفته حساب باز کرده کی؟ این خانم خودتون رفته یا نه یه نه راستی و یه نه خوش نرفت. اونجا شاید معلوم میشه. باز هم معلوم نی، باز هم هیچی به یه بعید نی. اونجا معلوم میشه آیا دیگه. اگه وضعیت خودش چیه رفته داره؟ باشه تو اون تاریخ دوربینا ثبتش میکنن دیگه. میتونیم بفهمید خودش اتفاقاً بوده یا خیلی- کسی دیگه بوده. اتفاقاً خیلی کار درست. بله. اینم از این. چون نرسید. در مورد وکالتی که به علیزان داده هم باید یه شکایت بنویسیم، ثبتش کنیم بر علیهشون و بریم دادگاه تا داخل زندون و اینا که حکم براش بزنن. بیاد اونجا باید پاسخگو باشه که به چه حقی این ملک رو فروخته. اینو میتونیم برگردونیم براتون، یه کمی طول میکشه ولی برش میگردونیم براتون. اینا یه پولی هم ببینیم که داخل حساب خانمتون بوده، باید ببینیم به حساب برداشت چه شده. کسی اصلا. برداشت شده. یه ذره کارهای قانونی داره، یه خورده ای، نه کمه، نه خیلی کار قانونیه. خیلی دردسر داره برام که بخوام کارش انجام بدم. باید حکم بگیرم، حکم بررسی حساب بگیرم از خانمتون، از اون آقا که پول زده به چه حسابی رفته. اینا رو باید انجام بدم براتون. و یه چیز دیگه هم که در مورد وکالت باید عرض کنیم، گفتید که خانمتون متاسفانه دچار مشکل عصبی شدن، درسته؟ به خدا یعنی تا حالا این مدت هست، یک دو سه ماهی هست خب. تا حالا الان نمیم چطور سلامته چی هم تجربه شدن سلامته چی هر چه میبینی اونه یا ای پرش یا ای زنش یا خونگاهی یا هر چه اومد اصلا درست. به وحشتناک، اصلا دیوونه. این برای اینکه بتونیم وکالتی که داده به اون علی رو باطل کنیم باید یه استشهادنامه‌ای بنویسیم، یه شهادتنامه‌ای بنویسیم و اعضای محله تاییدش کنن که اسم خانمتون چیه؟ شهربان خانم شهربانو، خانمشون هم سنپور خالی خالدی در سلامت کامل روان به سر نمیبرن و آقای علی سوء استفاده کرده از این خانم. یه استشهاد اینجوری می‌نویسی، امضاش میزنی، حداقل 8 تا 10 تا امضا میزنی زیرش از محل حالا حقیقتش کنی معرفیش کنی اینطوری نیه. الان من مشکل دار کو معلوم فقط نه امضا این نمیدم. کی تا آمدید اینجا؟ ما یه سال خوردی اینجا کسی نمیشناستون ها؟ حالا نه زیاد. اون محل قدیمیتون، باید برای همون منطقه دورا خب یه استشهادنامه بنویس، کپی چاپ کن، چاپی که رسمی باشه داخل دفتر ارزا رفتی ببر اونجا. اون محلیاتون یه 10 تاش 7 تاش 5 تاش اصلا امضا کنن، اسمشون رو بنویسن با کد ملیاشون داخل دادگاه اومدن مشکلی نباشه. بیان اونجا میرسیم داخل دادگاه ثبتش میکنیم، این وکالتنامه‌ش رو باطل میکنیم، این فروش رو باطل میکنیم، حسابا رو بررسی میکنیم ببینیم پول به حساب چه کسایی رفته، پول رو برگشت میزنیم. پول اون کسی که پول زمین رو داده باید پرداخت بشه پولش، چون من پول به حساب همینگاری چیم که معلومه یون اومده بگم چه دوشت زنگ یایزه هم خب اول خوب صحبت شو اینو دست آخر که آقا من ملک خریدم 100 برابر قیمت هم به این ملک مدنی بگو ایتوریا نیست. اگه دیگه زیاد سر صدا کرد بگو کاری کنم که خودم کلاهبردار حساب بیاد. گم آقا او آقا زندانه، گم او آقایی که تو باش هماهنگ بیری الان زندانه با کلاهبردار و آدم شروری اصلا و یه چیز دیگه باید اصلا بررسی کنیم ببینیم این آقا اصلا
چه نسبتی داره با اینا که این زمین رو خریده؟ شاید اصلا خیش قماشون باشه، یه معامله سوری کرده باشن، یه پول سوری ریخته باشن به حساب زمین رو میخوان صاحب بشن. علی و اینا اصلا خودشان باید شکایت به علیش کنن. ببین الان که اینطور گفت و علی خودشان باید شکایت بشه. اصلا شاید یه آقا به صورت سوری معامله کرده باشه، میخوان این زمین رو از سنگتون در بیارن، یه پولی بین حسابای خودشون ضابطه کردن و تموم شده رفته و زمین رو سند بزنن بره. حالا که این به حرفا رو بهت زد و علی خودشان شکایت می‌نویسن، باید بکشونش داد. الان متن شکایت رو می‌نویسن. اسمش هم فامیلش نوروزی. مشخصات داری؟ رضاعلی نوروزی. خب خیلی هم خوب. رضاعلی نوروزی. آقای رضاعلی نوروزی. واسه این ما الان میخوایم شکایت بزنیم، باید مشخصات خانمتون به صورت کامل اینجا بنویسیم. یه خانم در سلامت روان کامل به سر نمی بردن و آقای علی سوء استفاده کردن و وکالت ازشون گرفتن و امضا رو فروختن و بی زحمت از شناسنامه‌ش رو داخل بیارش تا بنویسیمش. یا شناسنامه آقا به چیده و به نوم نیرومرش ها شکایت کنید. تو که چی باشه داستان تو؟ بیا بزن. یمان باید شناسنامه نیست. ببینید خانم خالدی، شما خبر دارید اصلا زمینتون رو فروختن؟ زمین من یک گپراتنه ولی من باور نکنم چون که علی نیست که بیا زمین رو بفروشه. این زمینتون کامل به نام آقای نوروزی شده، فروخته شده. اصلا آقای نوروزی میشناسید؟ نه اصلا میشناسم اصلا ولی اما چهار رو باید صحبتی کردی میشناسیش خب فقط گفتیه بکنیدی اصلا بیا چی با علی اومه ایرو اصلا نگفتم سکاره یه خوشی گفت داخل بانک شارژی حساب دارید؟ نه خب پول اومده حسابتون 500 میلیون حساب باز کردن به نامتون. شناسنامه‌تون رو داده بودید به کی؟ شناسنامه مشکلم. شناسنامه به یکی دادید، حتما رفته به نامتون حساب باز کرده. ولی رفته به به نامتون شنایه حساب فقط باز کرده. با علی چه بره خواهد جوی علی خواهد کمات علی بره ببین خانم زمینتون فروخته شده رفته. شما الان با اینجا تخلیه کنید اگه من کارش انجام ندم. هیچ خبری نیست. همه اینه که تو بگو. همه اینه که تو بگو. ببین شما اصلا برای چی وکالت دادید به علی؟ علی که مو این ده خواهیم سنه اونه نه یه بکاله چی برم من اصلا ندی هستی چه ولی من باور نکنم که مثلا علی آره چی؟ چند وقت زمین علی بفروشم. نشناسی؟ علی الان من نزدیک یک سالی آقا رو میشناسم. سالی. کلاهبردار، شیاد، شروع، دروغگو، هر کاری بگید از این آقا برمیاد. اغتشاشگر. ببین خانم یا شوروم دادگاه یا شوروم خب دادگاه الان شناسنامه نیست ایسا تیخ سنه؟ شناسنامه نیست شناسنامه لازم چی اشتراک. فراتشی؟ حتما پیش ایسا ایه که هی خوب دیده پیچه من نه؟ نتایتنم خوب خب پیچه ما اخیر زمین رو برگردیم زمین فروتا و بیدیم میفهمی نه؟ زمین فروتا و بیدیم رفته به نام رضا علی نوروزی سند خرده هر روزی که او آقا بیایی رو نه معموری خواه نه وکیلی خواه نه قاضی خواه نه حکمی خواه ایما باید بره مستر تا زمانی که او سنده برگردیم ایسا تهی بشیر بگه شناسنامه من سیسن دونه همون رو مرش و علی ماداشم بدی بهت نرارم این خانم خالدی خود تا ته خط برم ما دیگم این زن روانیه روانی اخطی این خانم این شما روانی نبیه مرو همون چی بگی میره تا علی انسان غریبه ایه
علی الان که دورداری از چه الان میفهمی علی اومده ساختمون فروتش علی از ساختمون فروتیس ما علی بسم بیاد. ببین همون آقایی که اومد اینجا داشت مس میکرد آقای نوروزی این زمین رو خریده، حالا کلاهبرداری کردی یا هر چی، این زمین دیگه متعلق به شما نیست. این خونه و املاک رو برده زده به نامشون علی که دارید طرفدارشون میکنید. این علی هم من میشناسم، یه آدم شروریه، کارش هم کلاهبرداریه. اون با خانواده خودش هم رحم نمیکنه، میخواد به شما رحم کنه. الان همه مشخصاتتون رو نوشتم، یه شکایت بر علیه این آقا علی میزنیم. شما هم باید امضاش کنید تا آقا قاسم امضاش کنه. ما بریم اونجا داخل دادگاه کاراش رو توضیح دادم با آقا قاسم. کاراش انجام بدم براتون. ان شاءالله که خونه رو برگردونم. شکایتی نفشم بود. بله خانم شکایت چه بکنم؟ یه چیزی که معلوم میخواد یا تداوری علی کنه زمین ساختمون من بردی. من اصلا اشتباه کردم. آقا به نام ببین. و تصرف داشت. تو کبی. صبح میام اینه که آقا به نام ببینم شهیدی. شکایت این اول بکن. الان اسم خودتون شکایت این اول بکن. برای تو. بیرو. خانم الان شکایت خودتون هم می‌نویسن. یه بار دیگه ای بلا سر واسه. اصلا شما خودتون هم دست باشید. شکایت میگین وی بهتره روشی برام. ببین اصلا شما رفتی حساب باز کردی 500 میلیون پول اومد حسابت. اصلا خودتون هم خوش فراتشه. یه خوش فراتشی. یه خود فراتشی همین خلقی ها. پس ما هیچ من حساب کنیم. اینم 40 سنت زدم. حالا دلی بری باید. لطفا درگیر ایزاد نکن. بذار کارمون انجام. این من حساب کنیم. کو حساب کوی؟ نه ما حساب. بیام شاسی قسمت 500 میلیون پول اومد تو حساب. بیام شاسی آسا. آقا اصلا شکایت تردتاشون. نه شکایت سو نفشه هم یه نه هم او آقا رضایی نوروزی نه هم خریدارم هم ادینه دردی چیلی هم بزهره ادینه دش مشکل اصلی هم میمونه اونه خمه برم دنبال مردم ایده که آقا سنه نامم بیدیلان خواست سنه نامم بیدیلان خواست 4 روزه که بست داری فهمی ما هم زبی زمت انزاش کنید دارم آقا دست در نکن بین شناسان لازم نه داری؟ نه نوشتم اداره مال بیشوری که شئونه آقا اصلا او استشهادنامه که گفتم حتما تهیه کن باش حتما تهیه کن آقا آیا وکیل تو خود این امضا این نامه امضا میکنی؟ با این وضعیتی که دیدی خدایی نامه امضا میکنی 5 دقیقه من اون نمیبینی 5 دقیقه بله واقعا باید امضاش کنم خانم من دارم بهتون میگم خونتون فروخته شده باز میگید من احتمال ندارم حالا مثلا یا من کمک میکنی که ایتونی گو آقا تو اومه ایرسیس آقا تو شناسنامه من خیلی سن اومه کمک میکنه مال بهتون نگون موده خب آقا حسن یه چیزی هست که باید بگید یا نه بازارتون هم بنشستیه دست در نکنم بنشستی با خودم ما در خدمت خودم مهندس حضرت حسین بنم اولویتی نه ایمان همون چی بگی بالا خون کنید نه حوصله‌ش دارم نه وقتش دارم نه جاش دارم سخن آقا حسن حالا جوری شما بیا چه سعی تلاش الهی میکنید صبح و بی خیلی سری نوزین سریعش بزنیم حضوری باشه صحبتی کنی بیکاری حالا فردا یه دادگاهی دارم گفت خب دادگاهی که انجام بدون با تماس یارو بیکاری چون ما صحبت ما با صحبت چیزی نابالی بکنی یه خورده فرق داره لااقل یه ترسیه چی بود من زنش باش چه موشوی کوتاه بیای آقا موشی پیل حالا من حساب شخ بچشم بمش برای قضیه نه بکنه پیل خرج نخم نخردم درست چشم خب در خدمتم آقا دست در نکنه ممنونتون بزرگواری خدا حافظ یا سلام